حالا یه چیز جالب دیگه هم ممکنه از من بپرسید که خب اسوسییتیوی رو چک کردی؟ چرا کامیوتیتیوی رو چک نکردی؟ خب اتفاقا حالا خیلی مهمتر کمتر مهم نیست. اونم ببینیم مثلا آیا ببینیم که میو یک اول انجام بدم بعد رو یک رو انجام بدم، یا اول رو یک رو انجام بدم بعد میو یک رو انجام بدم، این دوتا با هم مساویه یا مساوی نیست. این بهش میگیم کامیوتیشن دیگه. و نگاه بکنیم اول میو یک رو یک، خب دیگه لازم ضرب بریم میو یک رو یک میشه چی؟ میو سه. پس این طرف من میشه چی؟ میو سه. این چی؟ رو یک میو یک، اول رو یک بعد میو یک میشه چی؟ میو دو. درسته؟ این شد میو دو. حالا میو دو مساوی میو سه هست؟ رفت. پس من کامیوتیشن ندارم اینجا. حالا بقیه چی؟ اصلا مهم نیست بقیه. مهم اینه که حتی یکیشم من نداشته باشم دیگه کامیوتیشن شکسته. کامیوتیشن شکسته. تقارن کامیوتیشن رفت. اینجا این تقارن دیگه چی؟ ابسترکت. شکست. حالا یه خورده عمیق‌تر فکر کنید و خیلی خوشتون میاد. شما یه ساختاری دارید تقارن کامیوتیشن شکسته. اگه تقارن کامیوتیشن شکسته من بخوام اینا رو به حسب اعداد ریل این ساختار رو مطالعه بکنم میتونم مطالعه کنم؟ نه. چرا؟ چون جلسه قبل دیدیم اگه بخواد این تقارن بشکنه قبل از این حتما تقارن کانجوگیشن شکسته. درسته؟ نتیجه این ساختار این لامپایی که الان ما مطالعه کردیم تقارنشو با اعداد ریل نمیشه راجبش صحبت کرد. با اعداد چی؟ کامپلکس چی؟ با کامپلکس کانجوگیشن شکسته ولی در کامپلکس این نشکسته. کامپیوتیشن سر جاشه. درسته؟ پس اینو با اعداد کامپلکس هم نمیتونیم توصیف بکنیم. با چی میتونیم توصیف بکنیم؟ من اگه بخوام اینا رو در قالب ریاضیات عددی بخواستم صحبت بکنم معادلش چی هست؟ کواترنیون ها. این چقدر کواترنیون ها خودش رو نشون میده؟ چون در کواترنیون هست که اسوسییتیویتی سر جاش هست ولی چی؟ کامپیوتیشن از بین رفته، شکسته. کواترنیون چیه؟ کواترنیون یک موجود ابسترکته، یک قسمت ریل داره، سه تا قسمت موهومی داره. اینجا موهومش چی؟ اینجا که من همه چیزی که دم دستم رو میبینم لمس میکنم خودم جا به جا میکنم، پس موهومی چیه؟ چه ارتباطی بین این پس با کواترنیون هست؟ دقیقا هست. توی این هم اون سه تا موهومی هست. شما اگه یه خود دقت بکنید شاید شما بتونید پیدا بکنید. خب الان نشون خواهم داد این موهوم کجاست، چطوری این کواترنیون به این ارتباط داره. حالا خیلی جالبه یه نکته دیگه بگم. ما بخوایم اینو داشته باشیم این حالت اتفاق بیفته دیدیم که در دنیای چی؟ کوانتومی اتفاق، موجودات کوانتومی من درشون چی؟ این مومنتوم پوزیشن مومنتوم با هم مساوی که نیستند، هیچ تفاضلشون IH باره. خیلی مهمه، یعنی تقارن شکسته. ولی اون دنیای کوانتومی رو با چی بررسی کردیم؟ کواترنیون ها. چون تو کواترنیون اینجوری بود، اسوسییتیویتی بود. درسته؟ حالا به نظر شما چه ارتباطی هست بین موجودات کوانتومی و اتفاقاتی که در دنیای کوانتومی میفته که برای من شما اصلا با اون 6 سوم 5 سوم قابل درک نیست؟ چه ارتباطی داره به این؟ سه تا لامپ رو جابجا بکنیم تقارناش به نظر میاد هیچ ارتباطی نداره ولی واقعا هست. و این زیبایی ریاضیاته که اینا رو به هم دیگه ببینید چی با یک فرمالیسم بریم مطالعه می‌کنیم. و خصوصا زیبایی چیه؟ تئوری گروه. الان اولین جایی است که شما زیبایی تئوری گروه باید متوجه بشید، لذت ببرید. ولی ما میتونستیم این کلاس رو ارائه بکنیم مثل بقیه، مثل دانشگاه ریاضی. از روز اول که میایم تعریف گروه میکنیم، بعد میایم انواع اقسام گروه ها رو تعریف میکنیم، بعد میایم مثلا ساب گروپ رو تعریف میکنیم، سیکلیک گروپ رو تعریف میکنیم. بعد از اونجا خیلی سریع من میرفتم همون کاری که در دانشگاه فیزیک میکنه، وارد گروه‌هایی بشم که SU1 رو توصیف میکنه، SU2 رو توصیف میکنه، SO3 رو توصیف میکنه، بعد برم سراغ چی؟ مثلا چیزای دیگه.
ذرات بنیادی. من این کار نکردم. من 2-3 جلسه اولش دارم قصه میگم. این قصه همینه. برای من این قصه، برای من و دانشجویان من در این آکادمی، یعنی شما، چون این کلاس در یوتیوب هم گذاشته خواهد شد، ممکنه یه عده‌ای بدونن که دانشجوی ما نیستن، فقط رو میگم. برای ما در آکادمی فوق‌العاده این بحث‌ها مهمتر هست تا گروه تئوری که هست. من اگه بنابشه که گروه تئوری رو همینجوری که هست در دانشکده فیزیک یا ریاضی تدریس بشه تدریس بکنم، از من خیلی بهترش میتونن کرد. شما برید تو یوتیوب نگاه بکنید، کلی چیز کلاس هست، لکچر هست در مورد گروه تئوری، از من خیلی خیلی بهتر. چرا؟ چون متخصصشم. من متخصصش نیستم، من فقط بلدم یه مقدار. اون بلد بودن ها رو من دارم اینجا به شما منتقل میکنم. ولی در این حال من میخوام از یه زاویه دیگه نگاه بکنیم، همین زاویه‌ای که دیگه در اون کلاس شما نداریم. چه ارتباطی بین کواترنیون هست با این دام‌ها رو عوض کردن؟ چه ارتباطی هست با این متمتیکال ایمیجینیشن و نهایتاً اگه اینا به هم دیگه ارتباط داره، چه ارتباطی هست با دنیای کوانتوم؟ و باز همه اینا رو کنار هم دیگه بذارید، چه ارتباط داره با مغز من شما؟ چون همه اینا زایده مغز من شماست. در آکادمی دنبالی هستیم که مغز بشر رو بتونیم درست تعریف بکنیم. اون یه چیز و پس اینو داشته باشید، اما تو ذهنتون داشته باشید که اینا چه ارتباطی داره به کواترنیون حداقل. حالا بیاین اینجا. میگیم که اینجا نان کامیوتیتیو، این سیستم من نان کامیوتیتیو. دلیل نداره همه سیستم ها اینجور باشه، ولی این هست. دقت بکنید، وقتی من تعریف گروه کردم، ابدا درش من کامیوتیشن شرط نذاشتم، فقط اسوسییشن گذاشتم. نتیجه به خاطر همین است که اینو گذاشتم بعد اسوسییشن صحبت کنم. بنابراین ما گروه‌هایی میتونیم داشته باشیم که مثل این گروه که نان کامیوتیتیو گروه هست، یا میتونیم گروه‌هایی داشته باشیم که کامیوتیتیو هم باشه. کامیوتیتیو یعنی المان‌هایی که ما داریم اینجا همشون کامیوتیتیو باشه. شرط کامیوتیتیو چیز ایران درشون صد کنه، هر دو تا رو هم چیز کنید، بعد عکسش هم یکی باشه. در ابسترکت الجبرایی که با عددها سر کار داریم به این میگیم کامیوتیشن، ولی در گروپ تئوری یه اسم دیگه ای داریم. از این به بعد به این ما خواهیم گفت نان ابلیان گروپ و به این خواهیم گفت ابلیان گروپ. درسته؟ پس یا ما ابلیان گروپ داریم یا نان ابلیان گروپ داریم. ابل ریاضیدان خیلی مهمه، نروژی هست که خیلی جوانم فوت کرد، 30 سالگی حدودا، که راجع بهش صحبت خواهم کرد، چون با کارمون ما دائم با این نان ابلیان ما سر کار داریم، راجع بهش صحبت خواهم کرد. خب ولی ما پس اگه از این به بعد دیدیم که ابلیان نان ابلیان یعنی کامیوتیتیو و نان کامیوتیتیو، گروه‌های من میتونه کامیوتیتیو باشن، میتونه نان کامیوتیتیو باشه. اینم از این. حالا یه موضوع مهم دیگه ای رو من صحبت کنم. این میخوام کارا راحت تر بشه. الان من اینجا 3 تا لامپ دارم. اگه من 300 تا لامپ داشتم از شما میپرسم چند تا تقارن داشتم؟ 3 تا لامپ. اگه 300 تا بود حالا اینجا اسمش لامپ. اگه من به جای 3 لامپ میگم فضای 3 بعدی، حالا میگم فضای 26 بعدی چی، 25 بعدی چی، تقارنش بخوام مطالعه کنم مثلا میگم اونجا 3 من تبدیل شد 25 مثلا. حالا اینی که میگم رد نداره به فضا، ولی کلا دارم منظورم اینه که گاهن ما مواردی داریم که تعداد اون المنت هایی که داریم 3 تا نیستیم. المنت های اولیه من 3 تا خیلی زیاد. اگه بخوایم با این روش بریم جلو که خیلی اذیت کننده است، خیلی ببین اینجوری بشه اینجوری ساده ترش میکنه. البته خود کوشی با این کار خیلی سادهش کرده. قبل از کوشی خب یه خورده مشکل تر با همین، ولی الان یه کار کنیم. میگیم که فرض میکنیم تابعی که این کار انجام میده اسمش F که از یه ستی که ست 1 2 3 هست میبره به حالت بعدی، از A میبره به B مثلا، از A میبره به B. پس میتونم بگم که اول اجازه بدید که فرض کنیم که این 3 تا
هیچ فرق بذار اونجا بذارم باشه. بیایم مثلا وارد بحث ریاضی بشیم که یه خورده از این مثال بیایم خارج بشیم. فرض کنید که یه ستی دارید شما، فرضاً هست A B C D. این مپ میشه به یه ست دیگه که مثلا A میاد اینجا قرار میگیره. اینو فرض کنید که دوباره 4 تا خونه است، 4 تا لامپ، 4 تا سرپیچ. A میره اینجا، B میاد اینجا، C تغییر فرض کنید که D تغییر نمیکنه، یا بذار اینجوری بگم A بیاد اینجا، B تغییر نکنه، C هم بیاد اینجا. فرض ما ببینیم که A اومده، A دارم، A اومده اینجا، دقت بکنید، B اومده اینجا، C رفته بالا و D تغییر نکرد. درسته؟ میگیم که خب این ست اگه من با آ نشون بدم، میگیم ست آ که 4 تا عضو داره، C D تبدیل شده یه ست جدید. این ست جدید اگه من به اسم ست به کار بردیم ست آ است. چرا؟ چون در تئوری ست ترتیب قرار گرفتن که مهم نیست. ترتیب قرار گرفتن مهم نیست. یعنی من تو مثلا C D A هرچی اونم ست آ. ازبید خیلی همینجور باشه. میگیم اگر من یه ستی داشته باشم که طی فانکشنی باشه که از آ دوباره به بر آ، این فانکشن یعنی این قانونی که میگه بده دست نزن، سه رو ببر به جای اولی آ رو ببر به جای سه، و این قانونه دیگه. پس میگیم یه فانکشن این کارو میکنه. این فانکشنی که چی اسمش اف میذاریم، میگیم اون فانکشن به این صورت میرسیم از سه تا آ میبره به ست آ. حالا اگه در این ست دقت بکنید، این مثال خاصی که من زدم، هر عضوی که اینجا هست مپ میشه به جای دقیقا اون طرف و یه رابطه 1 به 1 هست. یعنی چی؟ یعنی هیچ وقت یکی به دوتا تبدیل نشده، درسته؟ منتهی دوتا فلش نرفته. اینو بهش میگن اینجکتیو. میگن فانکشن من اینجکتیو هست. این اصطلاحات رو یاد بگیریم چون از این به بعد استفاده خواهیم. فانکشن من اینجکتیو. چرا؟ به خاطر که آ رو اینجکت کردم رو تزریق کردم اینجا، ب رو تزریق کردم، همه‌ش رو تزریق کردم. 1 به 1 رابطه هست که اصطلاح دیگه این هست، میگن وان تو وان. پس چه بگیم وان تو وان، چه بگیم اینجکتیو، دوتاش هم یک کاربردهای متفاوتی. فقط بگیم وان تو وان در جمع، و در اینجا میگیم چی؟ در ست ها میگیم چی؟ اینجکتیو. یه حالت دیگه هم هست. تمام اینجا اگه 4 تاست، اینجا 4 تاست. اینجا شما 3 تا نیست، شما درست مثل اینکه 4 تا لامپ داشته باشید، اونجا 3 تا سرپیچ دارید. اینا رو میخواید منتقل کنید اینجا، ما مجبورید که 2 تا از اینا رو به یکیش منتقل کنید. نمیشه، درسته؟ نتیجه اگه چنین چیزی بود، خب اون موقع مشکل داشتیم. در این حالت نیست. هیچ اصلا جای خالی اونجا نیست یا چیز اضافی اونجا نیست، بهش میگیم سرجکتیوه. این هم یه اصطلاح سرجکتیو. سر احتمالاً از کلمه سر پلاس میاد. سر پلاس یعنی اضافه. سر پلاس اضافه. میگم سر پلاس اینجا نیست، اضافی نیست این طرف یا اون طرف. سرجکتیو. اینو در چیز جمع میگیم آنتوه. تابع من آنتوه. وان تو وانه آنتوه. حالا اگر هر دوتای اینا همزمان باشن، یعنی هم این باشه هم باشه، که در این مثالی که اینجا هست هم اینجکتیو هست هم سرجکتیو هست، به این میگن چی؟ بایجکتیو. معنیش چیه؟ معنیش اینه که در این حالت وان تو وان باشه، آن تو باشه، سیستم من کلوزد. پس بهش بگیم به جای بایجکتیو میتونیم در جب بهش بگیم چی؟ کلوزد. تابع. بنابراین اینه که اینجا این تابعی که من دارم بایجکتیوه، تمامشون بایجکتیوه، در مورد هر 6 تا از این که به این منتقل میشه بایجکتیوه، چون رابطه 1 به 1 هست، آن تو هم هست، دوباره اینجا دوباره اینجا دوباره اینجا. اینا داریم. حالا ترکیب این دوتا رو از اون هم صحبت بکنم. فرض کنید که شما حالا نگاه بکنید از یه ستی میرید به یه ست دیگه. فرض کنید که یه تابعی دارید F که از ست آ میبره به ست B. یه تابع دیگه دارید G
که از ست ب میبره به ست سی. اگه من میخوام ببینم از آ میره به سی چی میشه، خب باید دو تا تابع پشت سر هم اعمال بکنم. اینو بهش میگن کامپوزیت فانکشن، یعنی تابع مرکب، و معمولا اینجوری می‌نویسیم G یه دایره کوچولو F. به این میگیم چی؟ کامپوزیت فانکشن. کامپوزیت یعنی چی؟ مرکب دیگه، ترکیبی. فانکشن کامپوزیت فانکشنی که به این شکل خیلی مهمه. اول من زی رو خواهم نوشت، دومی بعد اف رو خواهم نوشت. خب یا صحبت هایی که الان کردم، اول این رو انجام دادیم، بعد اینو سمت راست خواهم نوشت، اون سمت چپ خواهم. به میگیم چی؟ خب اینو میگیم روی یه المنتی کار میکنه، مثلا المان های x، مثلا x من 1 2 3 باشه. اینو ما میتونیم اینجوری بنویسیم، خب که در معمولا اینجوری می‌نویسیم. میگیم این معادل اینه که من می‌نویسم g f x کامپوزیت فانکشن دیگه، اینجوری تعریف میکنم. و نهایتا این میشه چی؟ این همون چیزیه که منو از آ میبره به سه. خب حالا بیایید صحبت های اینجا. فرض کنید میو یک یه تابع اف ایکس. حالا بگید اف ایکس من چی؟ ایکس من سه تا آرگومنت داره، یا یک یا دو یا سه است. اگه یک رو بذارم میبره به یک، دو رو بذارم خب میبره به سه، و سه رو بذارم میبره به دو. درسته؟ پس میتونم اینجوری بنویسم اینجا اف یک من میبره به یک، اف دوی من میبره به چی؟ به سه. اینو بنویسم. و اف سه من میبره به چی؟ به دو. یعنی قبل همینجوری بگم، قبل از اینکه کوشی بیاد اینو معرفی بکنه با این کار میکردن، یعنی اینجور موارد با این سیستم کار میکردن، یعنی بر اساس. خب تابع دیگه هم من تعریف میکنم، مثلا جی که جی بشه چی؟ مثلا فرض کنید که این بشه دیوسه. اینو بگم من جی، اینو بگم حالا ایکس یا حالا اسمش هر چی بذاریم، که اینجا جی من یک منو میبره به چی؟ به دو، و جی من دوی منو میبره به یک، و سه منو میبره این فانکشنی که دارم به چی؟ سه. درست؟ حالا من همین دوتا رو، پس اولی فانکشن اف اینه، فانکشن جی اینه، حالا میخوام ترکیب اینا رو داشته باشم. یعنی چی؟ یعنی میخوام که از این حالت 1 2 3 که اومدم اینجا با اف ایکس، نتیجه از اف ایکس ببرم چی؟ به این حالت. یعنی از اینجا ببرم جی ایکس اعمال بکنم. اون موقع میشه چی؟ میشه این. دقت بکنید، میتونم بگم جی اف ایکس دیگه. مگه نگفتم؟ خب اینا من سه تا گزینه دارم. درسته؟ یه دونه جی اف یک دارم. دیدید که اول اف رو نوشتم. درسته؟ اول من میخوام چی رو بده؟ در حقیقت میخوام اینجوری بنویسم. اول میو یک رو دارم، بعد میو سه رو دارم. اول میو یک، بعد میو سه. میو یک رو من تابع اف تعریف کردیم، میو سه رو جی تعریف کردیم. پس اف ایکس این میشه چی؟ این جی اف یک میشه جی یه جی اف دو دارم، یه جی اف سه دارم دیگه. اف من سه تا حالت داره، یک دو سه. حالا جی اف یک من میشه چی؟ اف یک من میشه چی؟ یک رو میبره به یک، میشه یک. دو رو میبره به سه، بس میشه جی سه. اف سه من دو هست، اف سه من دو هست، میشه جی دو. درسته؟ ولی خب ما میدونیم قانون جی هم میدونیم چه بلایی سرش میاره. جی من همیشه یک ها رو میبره به دو، دو ها رو میبره به یک، و سه ها رو هم دست نمیزنه بهش. درسته؟ نهایتا چه اتفاق میفته؟ ببینید چه اتفاقی افتاد. من بیارم خب اولیش اینجاست. خب حالا یک دو سه از اینجا اومدیم دیگه، از اینجا شروع کردیم دیگه، از یک ها رفتیم اینا. این نهایتا منتهی شد به دو. درسته؟ این نهایتا دومی منتهی شد به سه، و این نهایتا منتهی شد به یک. درسته؟ پس یک دو سه من شد دو سه یک، دو سه یک، دو سه یک میشه رو یک. درسته؟ پس این باید بشه چی؟ رو یک. ببینید درست انجام دادیم یا میو یک، میو یک بعد چی؟ میو سه، اینا میو یک میو سه میشه رو یک. درسته؟ خب پس میایم الان این کار. الان از اینم ساده ترش میکنیم.
کاری که چیه؟ کوشی میکنه. بیاید این کار بکنیم. اینا دیگه فانکشن اینا رو دیگه بریم بیرون کاملا. از همین جایی که کوشی انجام داده میریم جلو. اول میو یک رو بنویسم. میو یک چیه؟ اینه. میگیم 1 2 3. طبق این قانون و فانکشنی که داره یک میکنه، 2 رو میبره به 3 رو میبره به 2. نتیجه این که بشه 1 2 3 تبدیل شد به 1 3 2. حالا میخوایم عملیات بعدی رو انجام بدیم. خب عملیات بعدی بر اساس قانون میوسه است. میوسه اون تابع جی ایکس که 1 2 3 رو میبره به 2 1 3. حالا ببینید که چقدر چیز قشنگی میاد به دست میاد. چقدر ساده تر از این ور شروع میکنیم دیگه. اول 1 رو میبره به 1. واسه اینجا میخوام ببینیم که آخرش 1 2 3 چی میشه. 1 رو میبره به 1 درسته، ولی بعد اینجا که میاد 1 رو میبره به 2. پس نهایتا 1 به 2 منتهی میشه. 2 رو اول میبره به 3 ولی وقتی میاد اینجا 3 رو میبره به 3 درسته. پس نهایتا همون 3 رو میبره به 2 ولی اینجا چی؟ 2 بعدش میره به 1 درسته. نهایتا میشه چی؟ میشه 2 3 1 درسته. و 1 2 3 2 3 1 کدومه؟ همین رو 1 درسته. پس از این به بعد به جای که من اینجا این همه دردسر میکشیدم که خب موقع نمیخواستم بگم، از بعد با همین استفاده میکنیم. یعنی به جای رو 1 اینا هست، من بخوام رو 1 میو 1 حساب کنم، همینجوری گذاشتم رو به دست. حالا تک تک اینا رو محاسبه بکنیم ببینید که دقیقاً همین به دست. حالا یه مثال دیگه بزنم که خیالمون راحت بشه. مثلا فرض کنید که میخوام ببینیم میو 3 در میو 2 میشه چی؟ الان نوشتیم دیگه، اون نوشتیم. مثلا بگیم میو 2 در رو 2 میشه چی؟ میو 2 بعد رو 2 بعد بشه میو 3. پس میو 2 اول بعد رو 2 درسته؟ آره ببینیم میشه یا نه. خب به جای میو 2 اول سمت راست میو 2 اینه 1 2 3 هست 3 2 1 و رو 2 1 2 3 رو 2 همینه هست 3 1 2 درسته؟ حالا ضرب که نکرمی درستی نیست. 1 2 3 1 من میره به 3 من میره به 2 من میره به 2 بعد ولی 2 بعدش میشه 1 3 من میره به 1 ولی بعد 1 من میره به 3 میشه 2 1 3 درسته؟ خب 1 2 3 2 1 3 کدوم یکی از این هست؟ میشه چی؟ میو 3. ببین درسته؟ میو 2 ضرب در با رو 2 میشه چی؟ میو 3. حسن این چیه؟ حسن این الان چیز جالبی بگم بهتون اینه. فرض کنید حالا به جای 3 تا 6 تا داریم، 6 تا لامپ داریم. فرض کنید که در یکی از اینا 1 2 3 4 5 6 در یکی از اینا 1 رفته به 6 2 سر جاش مونده 3 اومده 4 اومده شده 1 5 اومده شده کدومش مونده 1 2 مثلا 3 و 6 اومده آخرش شده چی مون 5 درست. اصلا یکیش اینه. یکی از عملیاتی که هست اینه تقارنایی که توی این 6 تا لامپ ما هست اینه درسته. اینو میذارم اینجا میمونه. بعد مثلا میذاریم آلفا. یک تقارن دیگه هم داریم که فرض کنید اونم باشه 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 5 6 ولی من مثلا توی این تقارن بعدی که مثلا بیتا باشه 1 سر جاش میمونه 2 میشه 4 3 5 میشه این 4 که اینجا هست میمونه سر جاش نه دیگه نمیشه 4 اومده اینجا ببخشید 4 میشه فرض کنید که 2 5 که اومده اینجا 6 میاد اینجا فرض کنید و این 5 هم نهایتا اینجا آخریش هم 1 4 اینم 3 فرض کنید اینم بشه 3 اینم یکیه یه تقارن دیگه 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 باید مطمئن باشیم که اضافه نداره. حالا بخوایم اول این عملیات انجام بدیم بعد این عملیات انجام بدیم چی؟ بعد می‌خواستیم با اینا بریم فانکشن بریم اینا میگیم که کوشی کار ما راحت کرد. میگیم 1 2 3 4
5 6. خب حالا از اینجا میاد یک من شده 6 ولی بعد 6 من شده 3 پس میشه 3. 2 من شده 2 بعد این طرف 2 شده 4 3 شده 4 4 شده 2 4 شده 1 1 شده 1 5 شده 3 3 شده 5 6 شده 5 5 شده 6 درسته؟ تبدیل شد به خب این میشه حالت جدیدی که یکی از اون توی اون جدولایی که حالا 6 تا در 6 تا تجسم بکنیم خیلی راحت به دست آوریم. مثلا اینجا هم داریم چی؟ 1 2 3 4 5 6. اینو یه جور دیگه هم می‌نویسم. خب بعد می‌تونم بگم ولی من واردش دیگه نمیشم چون ما همین استفاده کنیم که کارمان راحت بکنیم. فعلا. شما اگه دقت بکنید ببینیم که از اینجا شروع بکنیم ببینیم چی میشه. میگم از 1 شروع میکنم. 1 شده چی؟ 1. پس هیچ سرجو بگم هیچ تغییر نکرده. از 2 شروع میکنم. حالا میگم از 2 شروع میکنم. 2 شده 4. توی خود این میگم 2 رفته به 4. بعد 4 رفته به 2. پس تموم شد. 4 دوباره برگشت به خودش. یه سیکل. این پرانتز ها یه سیکل نشون میده. بعدیش چیه؟ 3 رو شروع میکنم چون 1 و 2 و 4 رو دارم. اگه 3 شروع کنم 3 میره به 5. 5 میره به 6. 6 میره دوباره به 3. پس بازم سیکلش برگشت. دیگه چی باقی مونده؟ 1 و 2 و 3 و 4 و 5 همه شد تموم شد. پس به جای این میتونیم اینجوری بنویسیم که این 3 تا سیکل داره. سیکل اول که یه دونه داره خودش، ولی سیکل دوم بین 2 و 4 2 میشه 4 4 میشه 2. ها سیکل سوم 3 میشه 5 5 میشه 6 6 میشه 3. درسته؟ این چی؟ اینم همینجور. بیایم اول 1 رو می‌نویسیم. 1 میشه 6. بعد 6 میشه 5. 5 میشه 3. 3 میشه 4. 4 میشه 1. این ببینید که یه دونه سیکل شد همش. یعنی اتفاقا یه تقارن خیلی جالبیه که همیشه از 1 میره به 6 6 به 5 5 به 3 5 یه دونه 2 موند. 2 هم ثابت باقی مونه. اینم اینجا بنویسم ببخشید. پس 2 تا سیکل داره این. که یکی اینه برمیگرده یکم خودش 2 دیگه داره ثابت میمونه. مثل اینجا یکی هم اینجا داره 1 اینجا ثابت میمونه. حالا این چی؟ این هم میتونم همینجوری بنویسم بگم 1 رفته 3 رفته 2 اومده 4 میاد به 1 پس این میشه یه سیکل. چی باقی مونده؟ 1 3 2 4 و 1 2 3 پس 5 میاد. 5 شده 5 6 هم شده 6. این هم 3 تا سیکل داره. حالا چطور میشه که اینو به این اعمال بکنید نتیجه بشه این خودتون روش کار کنید. گاهن اینا رو دیگه نمیذارن فقط اینجوری می‌نویسن 5 6 یعنی گاهن نه هیچ وقت نمیذارن. من اینجوری بشم شما متوجه بشید راحت‌تر. فقط همین به این شکل میشه. حالا از اون بیایید به این ببینید که میتونید به خب این در به من میگه چی؟ 1 میره به 3 ها ولی اگه بلافاصله بخوام بیاین 3 اینجا میره چی؟ به 5 ها 5 که اینجا هست میاد دوباره به 3 درسته؟ پس میتونید اینجا بنویسید 3 من نمی‌نویسم به خودتون می‌نویسید. خب اینم از این ولی ما از این بالایی استفاده خواهیم کرد و پس به جای این الان مثلا 300 تا لامپ باشه چی؟ میشه فرمان ساده تر خیلی خواهد ساده. این قسمت روش دوم سیکلی رو که میگن این به بعد از کوشیه این کوشی. خب حالا من هم یه چیز جالبه یه بگم و نهایتا برسم به اون سوال جواب بدم کواترنیون. اجازه بدید من بیام یه چیزی که دیگه خیلی ملموس‌تر از این لامپ هاست خیلی راحت ببینید. یه دونه مثلثه که هر 3 تا ضلعش با هم مساویه در نظر بگیرید و این بینا رو اجازه بدید من اسم بذارم 1 2 3. خب من ببینیم چه تقارن‌های مثلث داره. میگم چشمتون رو ببندید دوباره باز کنید اصلا دست نمیزنم میشه همون ای که دارم درسته؟ حالت بعدی اینه که من بیام این مثلث رو بگردونم یعنی روتیشن انجام بدم. روتیشن اینه که 120 درجه بگردم یعنی 1 رو بیارم به 2 رو بیارم به 3 و 3 رو بیارم به 1 درسته؟
خیلی شبیه اینه نه؟ خب جالبه. اینم اسمش میذارم رو 1. علت این اسم رو زایده الان به زودی متوجه خواهیم شد. حالت بعدی میتونیم 240 درجه بچرخونم. یعنی 1 رو بیارم به 2، 2 رو بیارم به 3، نهایتا 1 میاد اینجا. یا اینو 120 درجه بچرخونم. درسته؟ این 1 میاد اینجا دیگه. این 2 که اینجاست یه بار میاد اینجا بعد میاد اینجا. 3 هم که اینجاست یه بار میاد اینجا بعد میشه. میشه 3. پس اینم من دوباره گردونده. من این دفعه چی؟ رو 2 این 120 درجه است، این 240 درجه است. یادتون باشه. مهم نیست. خب یه بار دیگه هم 120 درجه بچرخونم اینا. اون موقع میشه چی؟ 1 میره به 2، 2 میاد اینجا 3 میشه. 1 2 3 میشه اون ای که همینجا هم گفتیم. درسته؟ حالت بعدی اینه که من بذارم 1 سر جاش بمونه و 2 و 3 رو با هم جابجا بکنم. یعنی حول این محور چیکار بکنم؟ فلیپش بکنم. مثل اون حاله. 1 رو گذاشتم سر جاش بمونه، 2 و 3 رو جابجا کردم. حول محوری که روی یک چیز تمام محور تقارنی. این اسمشو میذارم μ1. اینو چی؟ 2 رو میذارم سر جاش میمونه. ببخشید بعضی‌ها رو کوچیک میشه بعد عین هم دیگه مثلا عین هم. 2 رو میذارم سر جاش میمونه ولی 3 و 1 رو جابجا میکنه. یعنی حول این محور فلیپش میکنه. حول این محور 3 میره بالا 1. اینو میذارم اسمشو μ2 چون خیلی به اون مشابه این لامپاست. و اینو میذارم چی؟ حالت آخر 3 رو میذارم سر جاش میمونه. حول این محور فلیپش میکنیم. 2 میره بالا 1 میره پایین. درسته؟ اینو میذاریم μ3. و این چیزا بریم میام اینجا چی؟ جدول تشکیل بدیم که بشه رو 1 رو 2 تمام اینا و همینجوری اینجا. حالا ترکیبات چی؟ عملیات ترکیبی انجام. یعنی چی؟ یه دفعه من این مثلث رو میارم به این حالت میرسونم تقارن، بعد میام این کار روش انجام میدم. درسته؟ بعد میام این کار روش انجام میدم. ببینم که نتیجهش چی میشه. یعنی در حقیقت اول میرسش میکنم بعد رو 1ش میکنم. مثل همون چیزی که اینجا صحبت کرد. ببین نتیجهش چی میشه. خب بذار ببینیم چی میشه. تا بعد نیست. میرسه بعد بیارم چیکار میکنم؟ رو 1ش میکنم. خب میرسه که اینه. رو 1 یعنی چی؟ رو 1 یعنی این که طبق تعریف رو 1 یعنی این که با این اگه بخوام مقایسه بکنم میگه بگردم رو 1 یعنی بگردم. میگه 120 درجه 1 رو ببر اینجا پس نتیجهش این میشه. نگاه کنید 1 میاد اینجا 3 میاد اینجا 2 میاد اینجا. مفهوم رو 1 اینه دیگه. μ3 اینه. حالا رو 1ش کن یعنی 120 درجه 1 رو بیار اینجا اینو بیار اینجا اینو بیار اینجا. درسته؟ پس نتیجه چی شد؟ شد 3 2 1. 3 2 1 کدوم بکردیم پس؟ μ2. درسته؟ پس این میشه μ2. به این حالت در میاد. پس یکی از دوباره برمیگرده یکی از حالا با اینجور در میاد. من اول μ3 انجام دادم بعد رو 1 انجام دادم. ببین اینجا همونه. حالا به این کار یکی دیگه بیایید اول مثلا این دفعه رو 2 رو انجام بدیم بعد μ3 رو انجام بدیم. یعنی در حقیقت مثل اگه اینجا باشه یعنی این اول رو 2 رو بعد μ3 ببینیم که مثل این μ2 میشه. هیچ ربطی به هم ندارن ظاهرا. اینا لامپ این دو مثلثه. حالا ببینیم چی میشه. خب μ3 کدومه؟ رو 2 کدومه؟ رو 2 میگه که μ3ش بکن. حالا μ3 بخواد بکنیم ببینیم چه بلایی سرش میاد در μ3 اگه دقت بکنید میگه به 3 دست نزن. خب 3 کدومه؟ 3 این نقطه است الان. درسته؟ 3 اون درسته؟ μ3 من رو 2 دارم. رو 2 اینه. درسته؟ میگه که طبق تعریف μ3ش یعنی میگه به این دست نزن. پس به اینجا دست نخواهم زد. درسته؟ پس این سر جاش میمونه. درسته؟ بعد میگه 2 و 1 رو جاشو جابجا بکن. اینجا یعنی چی؟ اینو جابجا بکن معنیش چیه؟ معنیش این دوتا رو جابجا بکن دیگه. یعنی 3 بیاد اینجا 2 بیاد اینجا. درسته؟ میشه چی؟ مثلثی که هست
1 3 2 کدوم یکه؟ 1 3 2 میشه میو 2. درست شد؟ اون همشه هست. پس اول رو 2 بعد میو 3 میشه میو 2 شد. درسته؟ پس ببینید که این همه اینا خیلی جالبه، این همه اینا و اینجا هم حالا بخواهم بنویسید این همین هست. مثلا نگاه کنید رو 1 میگه که 1 2 3 رو بکن 2 3 1. اینجا چیه؟ میگه 1 و 2 بکن. حالا نگاه بکنید رو 1 میگه نه این ایه 1 2 3 این رو 1 میگه 1 رو ببر با 2. خب الان نگاه بکنید 1 قبلا اینجا بود الان اومده به 2 جای 2 اینجاست دیگه. 2 رو ببر به 3 2 که اینجا هست الان اومده جای 3 رو گرفت و 3 هم که داری ببر به 1 3 هم داره. بس ببینید این دقیقا همین. حالا بیاید مثلا این یکی مثلا یک مثلا حالا یکی همین هم یکی بگیم رو 2 به من میگه که الان نگاه بکنید میگه که 1 رو ببر به 3 درسته؟ به جای 3 ببین 2 رو ببر به چی؟ به 1 ببین و 3 رو ببر به چی؟ 3 رو ببر به اولی دومی اینجا 2 دقیقا همین. پس ببینید که اینایی که اینجا هست دقیقا این هست. یکی دیگه اینجا میو 2 به من میگه چی؟ میگه 2 رو دست نزن اینم 2 رو دست نزن میگه 3 رو ببر به جای 1 3 رفته جای 1 1 رو ببر جای 3 1 رو رفته جای 3 پس در حقیقت به طور خلاصه این ای رو 1 رو 2 چی میتونه دقیقاً گروپ این باشه تقارن این باشه. یعنی اینجا تقارنی که من اینجا دارم مخصوص چیه؟ این مثلثه. اون تقارنی که اونجا داشتم مخصوص لامپا رو جابجا کردن. این لامپا رو جابجا کردن ها یه اسم داره ها به طور کلی بهش میگم پرمیوتیشن ها. اینا رو بهش میگیم پرمیوتیشن. ولی اینا چی؟ این تقارن‌ها رو میگیم چی؟ تقارن‌های شکلی. بهش میگن داهیدرام. حالا فعلا باشه ولی جلسه دیگه من میخوام راجع بهش صحبت کنم. و در این مورد خاص که در مورد پرمیوتیشن 3 تا لامپه ساختارش همون ساختار گروپش ها گروپ استراکچرش دقیقاً همونیه که مال یه دونه مثلث هست ها. اونم 6 تا داره اینم 6 تا داره. اینم دقیقاً همین جدول شکل میده که این داره. پس این همه درسته؟ حالا باز سوالی که میتونید بپرسید و من میپرسم اینه که اگه این اینه این مثلث ها چه ربطی داره به کواترنیون؟ چه ربط داره به موجودات دنیای کوانتومی؟ این مثلث اینجا کجا موهومی رو میبینید؟ الان جوابتون میده بکنم پیدا کردید جوابتون. جوابش اینه شما وقتی که این مثلث ها رو تعریف میکنید در فضای دو بعدی تعریف میکنید درسته؟ فضای دو بعدی وقتی که شما اینا رو فقط میگردونید اتفاقی نمیفته تو فضای خود. این با خیلی فرق نداره اینا با خیلی فرق نداره من میگردونید درسته؟ ولی وقتی که بیاید اینجا میگه که انجام بدی یه مثلثی که فرض کنید مثلث هرچی شما حالا بخواید از این مثلث اینو انجام بدی دیگه با تو صفحه حرکت دادن نیست مجبور چهار بکنی فلیپش بکنی باید بری وارد این بعد دیگه بشی. کدوم بعد؟ بعدی غیر از صفحه این. اون بعد چیه؟ بعد موهومیه درسته؟ ولی خب اینو 3 تا چیز دیگه متفاوته نیست این توی این صفحه انجام بده. این یکی باید توی اون صفحه دیگه است اون یکی از توی این صفحه 3 تا بعد دیگه و هر 3 تا بعد دیگه توی این صفحه نیست در امتداد این نیست. نتیجه این 3 تا موهومی هم که بشه IJK من معادل IJK من این چی؟ این 3 تا این همه هیچ فرق نمی‌کنه توی یه صفحه همون قسمت ریل من. پس قسمت ریل من که یه دونه هست به خاطر اینکه اینا این همه فرق نمی‌کنه ولی این 3 تا کاملا در بعد متفاوتی. اینا در یک بعدن اینا در 3 تا بعد متفاوتن میشه 4 بعدی. 3 تاش موهومی یکیش مثلا اگه من اینا رو ریل بگم اینا دیگه مثلا ریل نیست. موجودی که تو صفحه 2 بعدی زندگی میکنه
امتداد قائم به اون یه چیز موجوده، یه بعد موهومیه. درسته؟ پس بی خود نیست. این شکست تقارنش دقیقاً همون شکست تقارنی هست که چی؟ کامپیوتیشن باید بشکنه که بشه چی؟ کواترنیون. حالا برگردید به اینا هم همینه. اینا هم اگه خودتون یه خود فکر کنید توی این ستا اتفاقاتی که میفته اینو جا به جا بکنید، اینجا شما فقط میچرخونید، این عدد رو میاری اینجا، اینو میاری اینجا، دوباره این توی این صفحه است. این چی؟ اینجا شما بیاید بعد بیرون بعد اینجا این یکی بعد بیارید، اسم اینه که باز وارد بعد موهومی میشه. ارتباط کواترنیون ها 3 بعد موهومی و یه بعد ریل کاملا ابسترکت، نتیجه متمتیکال ایمیجینیشن ما با چیزایی که در زندگی روزمره میبینیم، چیزایی که نمیتونیم ببینیم، دیگه ابسترکت هم نیست، واقعیت وجود داره، دنیای کوانتومی. چقدر به هم مربوطه. و این چیزیه که من دوست دارم در این کلاس ها شما روز بیشتر تمرکز کنید. و یعنی همونجوری که گفتم این بحثا رو افراد دیگه که متخصص گروه تئوری خیلی بهتر از من میگن و حرفاشون هم قطعا نسبت به من قابل اعتمادتر باید باشه. هرچند من تلاشم میکنم که اشتباه نکنم، در حقیقت اون چیزی که هست رو بگم، ولی خب اونا قطعا استادن. ولی هدف من این بحث هست که در اون کلاس ها معمولا مطرح نمیشه. میخوایم توی آکادمی اینا رو مطرح کنیم که ارتباط اینا رو با هم دیگه بدونیم. چرا دنبال اینیم؟ چون اگه همه این ارتباطات رو ببینیم یک موجود واحدی میبینیم. الان من و شما دقت بکنید، یه موجود 3 بعدی، 3 تا دیوار اینجاست. یکی در زیر پای من، یکی پشت من، یکی هم فرض کنید این طرف من. یکی میاد منو میبینه، از روبرو میبینه، فرض کنید به من یه تقارنی قائله، تقارن راست و چپ آینه. اون یکی که از این زاویه منو میبینه هیچ تقارنی به من قائل نیست، چون اگه اینجوری میبینه. یکی که از بالا منو میبینه یا از پایین منو میبینه، از بالا میبینه، باز یه تقارن خاصی، یه دایره میبینه، 2 تا مثلا چیز هم میبینه، یه تقارن خاصی. هر کس از یه دیدگاه این تقارن‌های منو ببینه. فقط راجع به تقارن دارم صحبت میکنم. اگه بنا بشه که این 3 تا با هم ارتباط نداشته باشن، من موجود متفاوتی تعبیر میشم. درست مثل فیل چی؟ همون مصنوی معنوی که در تاریکی فیلی رو میارن و هر کس یکی پاشو میگیره، یکی خرطومشو میگیره، یکی شکمشو، یکی دومشو، هر کسی یه تعبیر داره، ولی یک فیله. ما هم اگر این دیدگاه ها رو کنار هم بذاریم که یک موجوده. میخوام بگم که تمام این ریاضیات، شاخه های مختلفی که داریم و نهایتاً منجر شده به تئوری های مختلف فیزیک، همشون باید در نهایت یک چیز توصیف کنیم و برای این توصیف کردن تئوری گروه چی؟ خیلی مفیدتره یا لازمه. بدون اون غیر ممکنه شما این 3 تا رو به هم ربط دادن. مشابه چیه؟ مشابه اینه که یعنی خیلی با اهداف ما در آکادمی بیشتر جور در میاد تئوری گروه. شما وقتی که میایید یه درخت رو مطالعه میکنید، این درخت رو در دیدگاه دانش امروز اساساً بر اساس ریداکشنیسم هست. اساس ریداکشنیسمه که ریشش برمیگرده به چی؟ ریداکشنیسم که برمیگرده به چی؟ به مکانیکال ویو نیوتن. مکانیکال ویو چی؟ حالا نیوتن. از اونجا هست که نیوتن فرض میکنه که جهان یک ماشینه، بنابراین که اجزاش رو مطالعه کنیم، بشناسیم، هرچی اجزا رو بیشتر بهتر، که نمونهش شتاب دهنده. هر روز اجزای بیشتر رو داریم میشناسیم. در بیولوژی نمونهش از بیولوژی سیستم آدم‌ها رفتیم به بیولوژی سیستم‌ها، بیولوژی سیستم‌ها رفتیم به بیولوژی ارگان‌ها، از بیولوژی ارگان‌ها رفتیم به بیولوژی سلول‌ها، از بیولوژی سلولی بیولوژی مولکولی. الان در همون حدیم بیولوژی مولکولی تدریس میشه که مولکول دی ان ا باشه. پاتولوژیش هم همینه. پاتولوژی بیمار در حالت کل اومده پاتولوژی سیستم‌ها، متخصصای سیستم گوارش، سیستم تنفس، فوق تخصص‌های قلب، تخصص نمیدونم تنفس ریه برمه اجزانگری دارو هست، دارو هست. دیدگاه اجزانگریه که من میتونم بگم خوب اطلاعات خیلی خوب بدم. ولی وقتی من از شما بپرسم این درخت روز اولی که ما کاشتیم یه قلمه ساده بود به این شکل، بعد یه مدت تبدیل شد به این و بعد یه مدت تبدیل شد به این. یه پروسس اینجا انجام گرفته.
فرایند اینجا انجام گرفت. در مطالعه این فرایند شما با دیدگاه اجزانگری فقط اینو مطالعه میکنید در هر لحظه، فقط اینو. شما الان وقتی بینده دکتر آزمایش خون میگیره، عکس میگیره، این آزمایش خونتون، عکستون مال این لحظه است، مال 2 سال قبل نیست که شما موجود متفاوتی بودید، مال نمیدونم چند 10 سال قبل نبود که روزی که شما یه دونه سلول بودید حالا به اصطلاح قلمش زدید. درست؟ من میخوام اگر اینو مطالعه کنم، اصلا به من مربوط نیست. اینا که خیلی خوبه، خیلی خوبه، خبر داریم از رداکشن در این مرحله چیه، در این مرحله چیه، در این مرحله چیه، جنین رو در مرحله‌های مختلف ببینیم چیه. ولی میخوام ببینیم چطور از این تبدیل شد به این. اون موقع چیه؟ این که از چی ساخته شده مهم نیست. اجزا چطور تغییر میکنه، اجزا چطور شکل میگیره و رابطه اجزا اینجا مهمه. این با این چه رابطه داره، این با این چه رابطه داره. حالا نگاه بکنید، من اصلا به من مربوط نیست که این لامپ از چی ساخته شده. اسمش لامپ. اون چیزی که من در گروه تئوری مطالعه میکنم رابطه بین اینا هست که تقارن‌های مختلفی رو به من میده. اون چیزی که من در این مثلث به من چه مربوطه، این مثلث از چی ساخته شده. خیلی خوبه، با دیدگاه اجزانگری میرم اینو به دست میارم، ولی حالا رابطه این با اینو میخوام بده و رابطه اینا رو با هم دیگه و فرآیندهای ترکیب اینا رو با هم دیگه بده. اینو بعد در تئوری گروه وقتی میگیم رابطه برای ما اهمیت داره که بتونیم یه دیدگاه کلنگری هم در کنار ریداکتیویسم داشته باشیم. یعنی علاوه بر این شما یه هولیزم هم داشته باشید، هولیستیک ویو هم داشته هولیزم. ترکیب این دوتا باید جهان بهتری رو برای ما نشون بده. خب ما در آکادمی چی دنبال چی هستیم؟ دنبال رابطه. مدل داناکی چیه؟ مدل داناکی چیزی نیست در اساساً رابطه اجزا و در اون رابطه اجزا مهمترین چیزی که برای ما نقش بازی کرده در روابط موجودات چه جاندار چه بیجان چیه؟ اعداد موهومی، کواترنیون ها، سدنیون ها. درسته؟ اونجا خیلی نقش خیلی مهمی بازی می‌کنه. چرا؟ چون اتفاقی که میفته که مثلا میگن اولی سلول میشه 2 سلول، بایفورکیشنه. بایفورکیشن چرا اتفاق میفته؟ گفتیم به خاطر اینکه توپولوژی فضای فازی بعد موهومی پیدا میکنه. یعنی چی؟ یعنی شکست کانجوگیشن. حالا اون روابط بخواید مطالعه بکنید نهایتاً چی؟ تئوری گروه الان دیدید دیگه خیلی بهتر میتونه اطلاعات خیلی بیشتری بهمون میده. به خاطر همین است که میگیم تئوری گروه مهمترین ابزاریه که یه دانشمند باید داشته، یه محقق باید داشته در هر رشته، در هر رشته. کریستالا رو مطالعه میکنید، فیزیک ذرات بنیادی رو مطالعه میکنید، بیولوژی و چیز و همین رو ما در صحبت‌هامون در جلسات آینده خواهیم داشت که ببینیم تئوری گروه چطور میتونه اون ویژگی‌ها رو چطور به ما میگه که خبررسانات تولید شد یا یه سیستم ایمنی دیوونه شد یا لیزر تولید شد و چطور ما شکل. خب این جلسه رو من تموم میکنم. جلسه بعدی من میرم دیگه سراغ تئوری گروه. تئوری گروه همینجوری شروع نشده، از یه جایی شروع شده. شروع این برمیگرده به جهانی که به قسمتی از کره زمین که من شما میایم، ما ایرانی هم برمیگرده به دوران بابلی ها و اینکه تقریبا محدوده بین 2 تا رود دجله و فرات میشه تقریبا کردستان عراق امروز، این محدوده ها تا بیاید به پایین که بعد از اینکه کروش میره به طرف چیز، به طرف فلسطین اون موقع اینا میشه قسمتی از اینا. ریشه این صحبت ها از بابل شروع میشه، بعد میاد کسایی مثل خیام روش کار میکنن و از خیام میاد آخرش به یه شخصی به اسم گلوا الاغیست گلوا و تئوری گروه شکل میگیره. جلسه دیگه این داستان رو با هم خواهیم خوند. داستانی که میگم ممکنه اونایی که رشته ریاضی خوندن چند ناخوشایندشون نباشه. در تئوری گروه که بحث ریاضیه ما داستان بگیم و همون چیزی که ما بیشتر بهش علاقه داریم. مواظب خودتون باشید. وقتتون خوش.